اگه شما یا شریک زندگیتون مصرف کننده مواد هستید، در حال ترک هستید یا مدت هاست که ترک کردید اما بدنتون هنوز مثل قبل کار نمیکنه، احتمالاً شبها با این سوالات زجرآور به خواب میرید. چرا هیچ کس حقیقت رو درباره رابطه مواد و قوای جنسی بهت نگفته بود؟ چرا تمام چیزهایی که تا امروز شنیدی یه سری نصیحت تکراری، سرزنش و ترسوندنهای بیفایده بوده که فقط حالت رو بدتر کرده؟ چرا هیچ کس بهت نگفت اون ماده‌ای که اوایل فکر می‌کردی بهت قدرت بی‌نهایت داده چطور داره پنهونی کارخونه هورمونسازی بدنت رو از کار میندازه؟ چرا بهت نگفتن ترک کردن مواد تازه اول راهه و چرا بعد از پاکی یهو ورق بر میگرده و با یه افت جنسی شدید غافلگیر میشی؟ یا اصلا چرا کسی جرئت نکرده بگه پشت پرده این همه سقط مکرر و بیدلیل جنین آسیب‌های پنهانی قرار داره که مواد به اسپرم یا تخمک تو زده؟ امروز ما اینجاییم تا این سکوت سنگین رو بشکنیم، بدون سرزنش یا با حرف‌های زرد، فقط و فقط با علم واقعی. اگر از شما بپرسم خطرناکترین عارضه مواد مخدر چیه، احتمالاً میگید اعتیاد، آسیب مغز یا از بین رفتن کبد. اما شاید خطرناکترین آسیب چیزی باشه که کمتر کسی درباره اون حرف میزنه. یعنی خاموش شدن تدریجی سیستم جنسی و ایجاد ناباروری. شاید هنوز بتونید به سختی رابطه جنسی داشته باشید، اما این لزوماً به معنی سالم بودن بدن شما نیست. ممکنه سالها اسپرم هایی تولید کرده باشید که دی ان ای اونها آسیب دیده باشه. ممکنه تستوسترون شما هر روز کمتر شده باشه. یا تخمدونای شما آروم آروم ذخیره باروری خودشون رو از دست داده باشه، بدون اینکه حتی یه علامت واضح احساس کنید. از طرف دیگه سالهاست باورهایی مثل تریاک زودانزالی رو درمان میکنه، گل چون گیاهی ضرری نداره، یا بعد از ترک همه چیز ظرف چند روز درست میشه به شدت رایج شدن. باورهایی که برای بعضی افراد بهاشون ناباروری، ناتوانی جنسی یا حتی از هم پاشیدن زندگی مشترکشون بوده. تو این ویدیو قراره با استناد به شواهد علمی ببینیم کدوم یکی از باورهامون درباره مواد اشتباه بوده و هر ماده مخدر دقیقاً چه بلایی سر مغز، هورمون‌ها، میل جنسی، ارکشن، اسپرم، تخمک و قدرت باروری مردان و زنان وارد میکنه و در نهایت یه راهنمای دقیق و قدم به قدم برای بهبود و گذروندن این مدت رو با هم یاد میگیریم. اگه خودتون مصرف کننده هستید، در حال ترک هستید یا یکی از عزیزانتون با این مسئله درگیره، این ویدیو میتونه یکی از مهمترین ویدیوهایی باشه که تا به امروز دیدید. قبل از شروع ویدیو میخوام اول کار 15 باور غلطی که سالهاست دهن به دهن میچرخن رو به صورت علمی بررسی کنیم. این بخش شاید مهمترین بخش این ویدیو برای نجات شما باشه. با دقت گوش کنید و ببینید کدوم یکی از این باورها تو ذهن شما هم بوده و اون رو تو کامنت ها بنویسید. باور اول، تریاک درمان زودانزالیه. واقعیت علمی اینه که تریاک فقط سیستم عصبی شما رو فلج و کرخت میکنه. این تأخیر به قیمت نابودی ارکشن، افت شدید تستوسترون و اعتیاد سنگین تموم میشه. باور دوم، شیشه چون مورفین نداره ضرری برای باروری نداره. واقعیت علمی اینه که شیشه یکی از سمی ترین مواد برای دی ان ای اسپرمه. این ماده با ایجاد آسیب شدید سلول‌های سازنده اسپرم رو زنده میکشه. باور سوم، مصرف متادون ترشح هورمون‌های جنسی رو تغییر نمیده. واقعیت علمی اینه که متادون قوی‌ترین مهار کننده تستوسترون تو مواد شبه افیونیه. متادون ترشح هورمون LH تو مغز رو سرکوب میکنه و شما رو دچار یائسگی مردونه میکنه. باور چهارم، گل یا ماریجوانا کاملا گیاهیه و برای اسپرم ضرری نداره.
واقعیت علمی اینه که ترکیبات کانابیس مستقیما روی گیرنده های حرکت اسپرم اثر منفی میذارن. گیاهی بودن هرگز به معنای بی‌ضرر بودن نیست. گل اسپرم ها رو عملاً فلج و گیج میکنه. باور پنجم، به محض اینکه مواد رو ترک کنم بدنم در عرض چند روز به حالت اول برمیگرده. واقعیت علمی اینه که توی دوره مشخص بعد از ترک افت شدید قوای جنسی رخ میده. مغز و بیضه ها برای بازیابی تعادل هورمونی به چند ماه زمان و پشتیبانی نیاز دارند. باور ششم، مصرف تفننی و تفریحی مواد آسیبی به باروری من نمیزنه. واقعیت علمی اینه که حتی مصرف تفننی نوسانات هورمونی ناگهانی ایجاد میکنه. برای زوجهایی که تو مرز ناباروری هستن، همین مصرف تفننی مانع اصلی بارداریه. باور هفتم، تریاک قند و چربی خون رو تنظیم میکنه و به ارکشن کمک میکنه. واقعیت علمی اینه که تریاک با آسیب به دیواره داخلی رگ‌ها جریان خون به آلت رو مختل میکنه. در واقع تریاک عامل اصلی انسداد شریان‌های آلته. باور هشتم، همسرم باردار شده، پس این یعنی اسپرم من کاملا سالم و بدون نقصه. واقعیت علمی اینه که بارداری اولیه هرگز تضمین کننده سلامت کامل اسپرم نیست. اسپرم با دی ان ای تخریب شده ناشی از مواد ریسک سقط مکرر یا ناهنجاری‌های جنینی رو بالا میبره. باور نهم، قرص B2 یا بوپرنورفین هیچ اثر منفی روی قوای جنسی نداره. واقعیت علمی اینه که B2 عوارض کمتری نسبت به متادون داره، اما همچنان مهار کننده هورمونیه. مصرف خودسرانه اون به مرور زمان میل جنسی رو کاهش میده و ارکشن رو تضعیف میکنه. باور دهم، مصرف مواد تو زنان فقط روی جنین اثر داره، نه روی تخمک. واقعیت علمی اینه که مواد مخدر کیفیت تخمک رو کاهش میدن و ذخیره تخمدون رو کم میکنن. همچنین با اختلال تو حرکت لوله‌های تخمدان ریسک بارداری خارج رحمی رو به شدت بالا میبرن. باور 11، برای درمان شلی آلت ناشی از مواد فقط باید قرص وایاگرا بخورم. واقعیت علمی اینه که وایاگرا روی علت اصلی اختلال یعنی کمبود تستوسترون و آسیب عصبی اثری نمیذاره. مصرف خودسرانه اون به خصوص بعد از مصرف محرک ها برای قلب خیلی خطرناکه. باور 12، مصرف قهوه و نوشابه های انرژیزا اثر سمی مواد رو خنثی میکنن. واقعیت علمی اینه که کافئین بیش از حد خودش آسیب رو تو بیضه افزایش میده. هیچ ماده انرژیزایی نمیتونه اثر سمی و مستقیم مواد مخدر رو پاک کنه. باور 13، سن بالا عامل ناباروریه و مواد روی یه جوون 20 ساله اثری نداره. واقعیت علمی اینه که مواد مخدر میتونه بیضه های یه جوون 20 ساله رو مثل یه پیرمرد پیر کنه. یائسگی زودرس تو دخترای جوون مصرف کننده مواد هم خیلی شایعه. باور 14، مواد صنعتی مثل شیشه فقط روی مغز اثر دارن و کاری به بیضه ندارن. واقعیت علمی اینه که مواد صنعتی به دلیل داشتن حلال‌های شیمیایی سمی مستقیماً بافت بیضه رو تخریب میکنن. این مواد به راحتی از سد دفاعی بیضه عبور میکنن و به سلول‌های سازنده نطفه آسیب میزنن. و باور 15، اگه بعد از چند ماه ترک هنوز مشکل جنسی دارم یعنی دیگه هرگز خوب نمیشم. واقعیت علمی اینه که این یه ناامیدی کاذب و خیلی خطرناکه. شما احتمالاً فقط مسیر درمان اصولی و علمی بازتوانی جنسی رو طی نکردید. برای اینکه بفهمیم مواد چطور سیستم جنسی ما رو خاموش میکنن، اول باید بدونیم این سیستم تو حالت طبیعی چطور کار میکنه. مغز و اندامهای جنسی ما مثل یک کارخونه زنجیره‌ای با هم ارتباط برقرار میکنن. اسم علمی این زنجیره محور هیپوتالاموس هیپوفیز گوناتاست که به صورت خلاصه محور HPG خونده میشه. بیایید این کارخونه رو به زبان خیلی ساده براتون تصویر سازی کنم.
مدیر ارشد این کارخونه اسمش هیپوتالاموسه. هیپوتالاموس یه بخش کوچیک تو مغز شماست که یه هورمون ترشح میکنه که اون هورمون دستور شروع کاره. پیام مدیر ارشد به دست معاون اول یعنی غده هیپوفیز میرسه. هیپوفیز یه غده کوچیک تو زیر مغزه که 2 تا هورمون کلیدی و سرنوشت ساز ترشح میکنه. اولین هورمون اسمش الچه. این هورمون به بیضه ها دستور میده که هورمون مردونه یا همون تستوسترون بسازن. دومین هورمون اسمش FSH. FSH تو مردان به تولید اسپرم و تو زنان به رشد تخمک کمک میکنه. در نهایت این پیام ها به کارگرای خط تولید میرسن. یعنی بیضه ها تو مردان و تخمدان ها تو زنان. توی مرد سالم بیضه ها روزانه میلیون ها اسپرم میسازن و تستوسترون ترشح میکنن. تستوسترون یعنی میل جنسی، قدرت ارکشن، انرژی روزانه و حتی اعتماد به نفس شما. تو زنان تخمدانها هر ماه یه تخمک آزاد میکنن و استروژن و پروژسترون تولید میکنن. این سیستم درست مثل یه سیستم گرمایشی هوشمند کار میکنه. اگه دمای اتاق یا همون سطح هورمون‌ها بالا برن، ترموستات مغز موقتاً خاموش میشه تا تعادل حفظ بشه. حالا حدس بزنید وقتی یه ماده خارجی وارد این چرخه ظریف بشه چه اتفاقی میفته؟ کل این سیستم از کار میفته. وقتی مواد مخدر یا محرک وارد بدن میشن، درست مثل یه نارنجک دستی تو مرکز فرماندهی مغز عمل میکنن. بیایید ببینیم این مواد دقیقاً با بدن ما چی کار میکنن. اولین آسیب متوجه مغز و پیام رسانهای عصبیه. اینجا ما باید با بحران دوپامین شروع کنیم. مواد محرک مثل شیشه یا کوکائین اول یه طوفان از دوپامین ایجاد میکنن. دوپامین همون هورمون لذت، انگیزه و پاداشه. با مصرف مداوم مواد، ذخایر دوپامین مغز به طور کامل تخلیه میشن. نتیجه میشه از دست رفتن کامل میل جنسی و ناتوانی تو لذت بردن از رابطه جنسی بدون مواد. آسیب بعدی بحران پرولاکتینه. مواد افیونی مثل تریاک، شیره و متادون سطح هورمونی به اسم پرولاکتین رو تو مغز بالا میبرن. پرولاکتین هورمونیه که تو زنان تو دوره شیردهی تولید میشه تا میل جنسی اونها رو موقتاً قطع کنه. حالا فرض کنید این هورمون تو بدن یه مرد بالا بره. نتیجه فاجعه باره. افت شدید تستوسترون، بزرگ شدن سینه ها یا همون ژنیکوماستی و نابودی کامل میل جنسی. دومین جبهه جنگ آسیب مستقیم به بیضه ها و تخمدوناست. مواد سمی به طور مستقیم سلول های لیدیک رو تخریب میکنن. این سلول ها کارخونه های اصلی ساخت تستوسترون تو بیضه ها هستن. تو زنان هم مصرف مواد باعث آتروفی یا همون کوچیک شدن تخمدونا و کاهش شدید ذخیره تخمک میشه. سومین جبهه سیستم عروقی و اعصابه. ارکشن یه پدیده کاملا هیدرولیکیه. یعنی خون باید با فشار مناسب وارد بافت‌های اسفنجی آلت تناسلی بشه و اعصاب محیطی باید این پیام رو بدون نقص هدایت کنن. مواد محرک مثل شیشه عروق خونی رو به شدت منقبض و تنگ میکنن و مواد افیونی اعصاب حسی رو بی‌حس و کرخت میکنن. نتیجه واضحه: قطع جریان خون و اختلال شدید ارکشن. چهارمین و دردناکترین آسیب تخریب اسپرم و دی ان ای اونه. یه اسپرم برای بارور کردن تخمک به 3 تا فاکتور نیاز داره: تعداد کافی، حرکت خوب و شکل ظاهری نرمال. مواد مخدر نه تنها هر 3 فاکتور رو ضعیف میکنن، بلکه باعث شکستگی یا قطع شدن دی ان ای اسپرم میشن. حتی اگه دی ان ای اسپرمی که آسیب دیده تخمک رو بارور کنه، احتمال سقط جنین یا ناهنجاری‌های جنینی رو به شدت بالا میبره. حالا آیا تا به حال فکر کردید که چرا بعضی از زوجها با وجود قطع مصرف کوتاه مدت مواد بازم با سقط مکرر جنین مواجه میشن؟ پاسخ دقیقاً تو همین آسیب پنهان به دی ان ای اسپرمه که تو ادامه به راه درمانش میرسیم. بیایید بدون هیچ پنهانکاری و سانسوری مواد مختلف رو تک به تک کالبد شکافی کنیم.
اول با سنتی ترین و پرمصرف ترین مواد شروع میکنیم، یعنی تریاک و شیره. مکانیسم اثر اینا اتصال به گیرنده های افیونی تو مغزه. این اتصال ترشح هورمون هیپوتالاموس رو به شدت سرکوب میکنه. تو بخش میل جنسی آسیب خیلی شدیده. بعد از یه دوره کوتاه افزایش کاذب میل جنسی به خاطر بی‌حسی موضعی میلتون به صفر نزدیک میشه. تو بخش ارکشن و انزال هم تریاک با مهار سیستم عصبی خودمختار و کاهش تستوسترون ارکشن رو مختل میکنه. شیره هم به خاطر خلوص و دوز بالاتر این اثر مخرب رو چند برابر تقویت میکنه. تریاک و شیره انزال رو هم به شدت به تأخیر میندازن. این تأخیر طولانی مدت در نهایت منجر به انزال پسگرد یا ورود منی به داخل مثانه میشه. تو بخش ناباروری هم باعث کاهش شدید تعداد و تحرک اسپرم و آسیب جدی به دی ان ای اون میشه. خوشبختانه شواهد علمی نشون میدن که میزان برگشت پذیری بالاست. بعد از پاکی کامل و سمزدایی اصولی، سیستم هورمونی پتانسیل بالایی برای بازسازی داره. زمان احتمالی بهبود معمولاً 3 تا 6 ماه بعد از قطع مصرف کامل و تحت نظر پزشک بودنه. هروئین برادر قوی‌تر و مخربتر خانواده افیونی هاست. مکانیسم اثر اون مهار فوق‌العاده سریع، شدید و تهاجمی محور هورمونی مغزه. تو بخش میل جنسی آسیب بحرانیه. اولویت ذهنی فرد به طور کامل از رابطه جنسی به سمت تهیه و مصرف ماده تغییر پیدا میکنه. تو بخش ارکشن و انزال ناتوانی جنسی تقریباً کامل تو زمان مصرف فعال رخ میده. تو بخش ناباروری شدیدترین نوع آسیب اسپرم و تخمک تو خانواده افیونی ها متعلق به هروئینه. تو زنان مصرف کننده این ماده اغلب قاعدگی به طور کامل قطع میشه. میزان برگشت پذیری هم تو سطح متوسط قرار داره. بازگشت عملکرد جنسی کاملا بستگی به مدت مصرف و میزان آسیب ساختاری به بافت دستگاه جنسی داره. زمان احتمالی بهبود هم حداقل 6 تا 12 ماه با درمان فعال هورمونی و رواندرمانی همزمانه. متادون و B2 شبه افیونی های طولانی اثر هستن که معمولاً برای درمان اعتیاد استفاده میشن. اما خودشون میتونن منبع مشکلات جدید باشن. مکانیسم اثر اونها اشغال طولانی مدت گیرنده های افیونیه. اونها سطح تستوسترون رو تو پایین ترین حد ممکن نگه میدارن. تو بخش میل جنسی آسیب خیلی شدیده، به خصوص تو متادون. بوپرنورفین یا همون قرص B2 به خاطر اثرات خاص خودش آسیب هورمونی نسبتاً کمتری نسبت به متادون ایجاد میکنه. اما همچنان یه ماده سرکوب کننده است. تو بخش ارکشن و انزال اختلال ارکشن شدید و انزال خیلی دیررس یا غیر ممکن ایجاد میکنه. تو بخش ناباروری باعث کاهش کیفیت اسپرم و به خصوص کاهش شدید حجم مایع منی میشه. میزان برگشت پذیری خوبه و با کاهش تدریجی و کاملا اصولی دوز تحت نظر پزشک هورمون‌ها شروع به بازیابی میکنن. زمان احتمالی بهبود هم معمولاً 3 تا 9 ماه بعد از قطع کامل یا به حداقل رسوندن دوز مصرفیه. ترامادول یه داروی بظاهر مسکن اما با یه باطن خیلی فریبنده است. مکانیسم اثر اون دو طرف است. اثر افیونی ضعیف به همراه مهار بازجذب سروتونین و نورپینفرین. یعنی یه کاری شبیه به داروهای ضد افسردگی انجام میده. تو بخش میل جنسی آسیب متوسط تا شدید ایجاد میکنه. به طور کلی خیلی از افراد برای درمان زودانزالی اکتسابی یا ناشی از سایر مواد سراغ ترامادول میرن. اما ترامادول تو دراز مدت باعث انزال کاملا خشک یا ناتوانی تو رسیدن به ارگاسم میشه. همینطور اختلال شدید تو ارکشن هم ایجاد میکنه. تو بخش ناباروری باعث کاهش تحرک اسپرم و مرگ سلولهای جنسی تو بیضه میشه. خوشبختانه برگشت پذیریش خیلی خوبه. بعد از ترک اصولی و رفع اثرات این دارو، عملکرد جنسی معمولاً به خوبی بازیابی میشه. زمان احتمالی بهبود هم معمولاً بین 2 تا 4 ماهه. حالا وارد دنیای تاریک و پرآشوب مواد محرک میشیم. مکانیسم اثر این مواد تحریک شدید و ناگهانی رهاسازی دوپامین و نورپینفرینه.
همینطور باعث انقباض خیلی شدید عروق خونی تو سراسر بدن میشه. تو بخش میل جنسی یه وضعیت دو طرفه وجود داره. تو ابتدای مصرف میل جنسی رو به طور کاذب و افسارگسیخته‌ای بالا میبره. اما بعد از یه مدت با تخریب گیرنده های دوپامین مغز فرد دچار بیمیلی جنسی مطلق میشه. یعنی بدون مصرف ماده هیچ حسی به رابطه نداره. تو بخش ارکشن و انزال به خاطر تنگ شدن شدید رگ‌ها رسیدن به ارکشن غیر ممکن یا خیلی سخت میشه. انزال هم دچار بی‌نظمی شدید یا قطع شدن میشه. تو بخش ناباروری شیشه به طور مستقیم سطح خونی بیضه‌ای رو تخریب میکنه. این کار باعث تولید اسپرم‌های دفرمه با شکل‌های غیر طبیعی و آسیب شدید به دی ان ای اون میشه. مواد محرک تو زنان هم باعث اختلال شدید تو تخمک گذاری و پیری زودرس تخمدان میشه. متاسفانه برگشت پذیری تو سطح متوسط تا سخته. آسیب‌های عصب شناختی مغز به زمان زیادی برای ترمیم نیاز دارن. زمان احتمالی بهبود حدود 18 ماه بعد از پاکی کامل و بازتوانی ذهنی جسمیه. برخلاف باور عموم که این ماده رو بی‌ضرر میدونن، کانابیس یکی از عوامل اصلی ناباروریه. مکانیزم اثر اون اتصال به گیرنده های کانابینوئید تو هیپوتالاموس، بیضه ها و تخمدان هاست. تو بخش میل جنسی تو دوزهای پایین ممکنه حس جنسی رو موقتاً تقویت کنه. اما مصرف مداوم و دوزهای بالا با کاهش تستوسترون میل جنسی رو سرکوب میکنه. تو بخش ارکشن و انزال باعث شل شدن عضلات صاف آلت و اختلال تو حفظ ارکشن میشه. در واقع آسیب به توانایی باروری با مصرف کانابیس یا گل خیلی شایع و اثبات شده است. کانابیس تحرک اسپرم رو به شدت کاهش میده. تو اصطلاح علمی اسپرم ها رو گیج و بی حرکت میکنه. همینطور مانع از واکنش آکروزومی میشه. یعنی اسپرم توانایی نفوذ به داخل تخمک رو از دست میده. تو زنان هم باعث اختلال تو چرخه قاعدگی و اختلال تو لانه گزینی جنین میشه. میزان برگشت پذیریش خیلی خوبه. از اونجا که اثر کانابیس عمدتاً عملکردی تا ساختاری، با قطع مصرف بهبود خوبی حاصل میشه. زمان احتمالی بهبود حدود 3 تا 6 ماه بعد از قطع مصرفه. دلیل این زمان بر بودن اینه که ترکیبات کانابیس تو چربی‌های بدن ذخیره میشه و خروج اونا یه مدت زمان میبره. تا اینجا فهمیدیم هر کدوم از مواد مخدر دقیقاً چه بلایی سر مغز، هورمون‌ها، باروری و عملکرد جنسی میارن و با 15 باور رایج اشتباه درباره مواد و عملکرد جنسی آشنا شدیم. اما یه سوال مهم هنوز بی پاسخ مونده. اگه امروز مصرف مواد رو قطع کنید، از فردا دقیقاً باید چیکار کنید؟ چه آزمایش‌هایی لازمه؟ کدوم مکمل‌ها واقعاً موثرن و کدوم فقط تبلیغات هستن؟ چه داروهایی میتونن به بازگشت باروری کمک کنن؟ و کدوم داروها اگه خودسرانه مصرف بشن حتی ممکنه شما رو برای همیشه نابارور کنن؟ و مهمتر از همه، بدن شما تو هفته اول، ماه اول، 3 ماه اول، 6 ماه و 1 سال بعد از ترک دقیقاً چه تغییراتی رو تجربه میکنه؟ همه اینها رو قدم به قدم با استناد به منابع علمی تو قسمت دوم این مجموعه بررسی میکنیم. اگه سلامت جنسی، باروری و آینده زندگیتون براتون اهمیت داره، قسمت دوم رو به هیچ وجه از دست ندید. موفق باشید.